أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. اللهم اجعلنا من الشاكرين. السلام علیکم و رحمت الله. سوره دوم آیت 185 جزء دوم و امروز روز دوم رمضان. کمی گپ زدن میخوام. این آیت دراز و بهترین من در برش گپ زده بودم، لیکن امروز باشد به یک چیز مهم اهمیت دادن میخواهم. در طول این آیت الله میگوید برای چی به ما 30 روز را عطا کرده است. مقصد و وظیفه ما در این ماه چیست؟ او میگوید تا که شما حساب را به آخر رسانید. با این طرز این حساب مهم است و آن قسم دخل ناپذیر مناسبت بین بنده و الله و جزء انکشاف روحانی میباشد. حساب را به آخر رسانیدن این وظیفه است، یک برنامه است و برای از خود کردن آن وظیفه را باید اجرا کنیم، یعنی باید به روزه جدی مناسبت کنیم. در دوامش میگوید تا که شما الله را بزرگدانی کنید در اساس آن راهنمایی که به شما عطا کرد. و عادتا این رو هر فکی میفهمند، یعنی آمد روز عید و ما همه به بزرگدانی الله میرویم. ما که به نماز عید رفته ایستاده ایم و در آنجا میگوییم همین طور الله را بزرگدانی میکنیم. درست، لیکن در اصل تعجب آور آن است که بزرگدانی الله تنها با یک روز مخصوص قناعتمند نمیشود، یا اینکه با آن وقتی نماز عید که در مسجد میگذرانیم تکرار کرده میگوییم الله اکبر. در اصل در اینجا یک فکری مهم است که باید آن را بیاموزیم. شما اعتراف کردن را دوام میدهید که الله تا حال از همه مهم است در حیات شما، چون هر وقت الله را افضلتر میدانید از گناه ها و نافرمانی هایی که در طول این 30 روز از آنها دور بودید. 30 روز بسنده است برای آن که در خود عادت کنونید اطاعت به الله را، فهمش آن که او تو را میبیند، نگاهت را نگاه داری، زبانت را نگاه داری و دیگر گناه ها. و اگر شما خود را داشته توانستید حتی از حلال در طول این 30 روز، پس به شما آسان می شود خود را داشتن از حرام بعد اتمام این 30 روز. خلاص در آخر آیت عید رمضان الله میگوید تا که شما مرا در حقیقت بزرگدانی کنید بعد تمام شدن 30 روز در اساس آن راهنمایی که من به شما عطا کردم. الله را بزرگدانی کنید در اساس راهنمایی که او عطا کرد به شما. این نتیجه بهترین است که به آن رسیده می توانیم تا آخر رمضان. و در رمضان مقصد اساسی در جای اول الله است و مقصد دیگر این است که الله در جای اول بماند حتی بعد رمضان. بیایید با دقت نگریم به این آیت. چقدر خود به گوش کردیم در موضوع رمضان به آخر رسید، لیک فراموش نکنید الله را. خود الله چنین گفته است تا باشد که شکرگزار باشید. شما باید شکرگزار باشید که الله در جای اول است در حیات شما، نسبت به حسیات های شما، نسبت به شهوت های شما و نسبت به گناه ها. و شما باید شکرگزار باشید که بسیاری از آدمان ندارند آن امکانات هایی که شما دارید. بگذار الله ما را از جمله شکرگزاران بگرداند و بگذار از جمله آنها بگرداند که تا تماشاوی این 30 روز بهترین در حقیقت الله را بزرگدانی میکنند با هم عمل های خود، و از جمله آنها بگرداند که اطاعت میکنند به الله و برایشان همیشه الله در جای اول است در همه شرایط زندگی. بارک الله لی و لکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.